نام خداوند پاکی ها. سلام، محمد نژاد هستم در خدمت شما برای تدریس علوم پایه نهم فصل 4 حرکت چیست بخش دوم. در بخش اول درباره سه کمیت مسافت، جابجایی و تندی متوسط صحبت کردیم. در این بخش میخوایم درباره سرعت متوسط صحبت کنیم. سرعت متوسط یک جسم برابر با مقدار جابجایی یک جسم در واحد زمان هست. سرعت یک کمیت برداری هست، یعنی دارای جهت و اندازه هست. برای محاسبه سرعت از رابطه زیر استفاده می کنیم. در واقع فرمول سرعت متوسط برابر است با جابجایی تقسیم بر زمان. در اینجا یکا یا واحد جابجایی برابر با متر هست. واحد زمان برابر با ثانیه هست. پس واحد سرعت متوسط برابر با متر و ثانیه خواهد بود. فاصله مستقیم طی شده توسط یک متحرک 144 کیلومتر هست. اگر زمان این جابجایی 2 ساعت باشه، سرعت متوسط این متحرک بر حسب کیلومتر بر ساعت و بر حسب متر بر ثانیه. در مرحله اول داده های مسئله‌مون رو یادداشت می‌کنیم. جابجایی رو داریم 144 کیلومتر. زمان رو در اینجا به ما دادن 2 ساعت و سرعت متوسط رو از ما میخوان. در اینجا اول فرمولمون رو یادداشت میکنیم. سرعت متوسط مساوی با جابجایی تقسیم بر زمان. حالا داده هامون رو وارد فرمولمون میکنیم. جابجایی رو داریم 144، زمان رو داریم 2. پس 144 تقسیم بر 2 می شود 72 که سرعت بر حسب کیلومتر بر ساعت به دست میاد. برای اینکه کیلومتر بر ساعت به متر بر ثانیه تبدیل بشه، کافی 72 رو تقسیم بر 3/6 بکنیم که میشه 20 متر بر ثانیه. خودرویی به یک میدان به شعاع 10 متر میرسه و در مدت 5 ثانیه نیمی از مسیر دور میدان رو طی میکنه. سپس تغییر جهت میده. سرعت متوسط خودرو رو به دست بیاریم. ما میدونیم میدان حالت دایره‌ای داره و چون نیمی از میدان طی شده، در واقع در اینجا جابجایی من برابر می شود با قطر دایره. چون شعاع رو 10 داریم، پس برای به دست آوردن قطر کافیه 10 رو در 2 ضرب کنیم که میشه 20 متر. زمان رو هم داریم 5 ثانیه. سرعت متوسط رو میخوایم بر حسب متر بر ثانیه. فرمولمون رو یادداشت میکنیم. سرعت متوسط مساوی با جابجایی تقسیم بر زمان. داده هامون رو وارد فرمول میکنیم. جابجایی رو داریم 20، زمان رو داریم 5. پس 20 تقسیم بر 5 می شود 4 متر بر ثانیه. به سرعت متحرک در هر لحظه از زمان سرعت لحظه‌ای میگن. در زندگی روزمره معمولاً از واژه‌های تندی لحظه‌ای
و سرعت لحظه‌ای به جای همدیگه استفاده میشه. ولی در علوم این دوتا واژه با یکدیگر فرق دارن. اگر هم تندی و هم جهت حرکت جسمی رو بدونیم، در واقع سرعت اون رو میدونیم. مثلا وقتی یه خودرویی با تندی 60 کیلومتر بر ساعت در حال حرکت هست، تندیشو میدونیم. اما اگر بگیم خودرو با تندی 60 کیلومتر بر ساعت به طرف جنوب در حال حرکت هست، یعنی سرعتش رو مشخص کردیم. پس سرعت دو نوع اطلاعات به ما میده: یک اندازه تندی و دو جهت حرکت. شکلی که مشاهده میکنید تفاوت بین تندی و سرعت رو نشون میده. این دو قایق به علت مه گرفتگی قادر به دیدن همدیگه نیستن، اما میتونن از طریق موجهای رادیویی با همدیگه ارتباط برقرار کنن. قایقرانها برای اون که به یکدیگر برخورد نکنن، افزون بر دانستن تندی‌های همدیگه باید جهت‌های حرکت همدیگر رو بدونن، یعنی باید سرعت همدیگر رو بدونن. کمیت بعدی که میخوایم بررسی کنیم شتاب متوسط هست. هنگامی که سرعت یک متحرک در حال تغییر باشه، میگیم حرکت شتابدار هست. در واقع به تغییرات سرعت در واحد زمان شتاب متوسط میگن. زمانی که سرعت در حال زیاد شدن باشه، شتاب مثبت یا افزاینده هست. زمانی که سرعت در حال کم شدن باشه، شتاب منفی یا کاهنده هست. و زمانی که سرعت ثابت باشه، شتاب برابر 0 خواهد بود. در این رابطه تغییرات سرعت واحد یا یکاش برابر با متر بر ثانیه هست. مدت زمان هم واحد یا یکاش برابر با ثانیه هست. پس شتاب متوسط هم واحدش برابر با متر بر مربع ثانیه یا متر بر مجذور ثانیه هست. اسب سواری در مسیر مستقیم از حالت سکون شروع به حرکت میکنه و پس از 5 ثانیه سرعتش به 72 کیلومتر بر ساعت میرسه. شتاب متوسط اسب سوار رو محاسبه کنیم. در مرحله اول ما باید کیلومتر بر ساعت رو تبدیل کنیم به متر بر ثانیه. پس 72 رو تقسیم بر 3/6 میکنیم که برابر میشه با 20 متر بر ثانیه. در اینجا تغییرات سرعت من برابر هست با 20 منهای 0. چرا؟ چون سرعت اولیه من برابر با 0 هست، از حالت سکون شروع به حرکت کرده. سرعت ثانویه من هم رسیده به 20. پس تغییرات سرعت من برابر با 20 خواهد بود. تغییرات زمان هم چون باز هم از حالت سکون حرکت کرده، پس زمان در مرحله اول 0 بوده که رسیده به 5. پس تغییرات زمان هم برابر 5 خواهد بود. در اینجا فرمول رو یادداشت می‌کنیم. شتاب متوسط مساوی با تغییرات سرعت تقسیم بر مدت زمان صرف شده یا تغییرات زمان. حالا داده هامون رو وارد فرمول میکنیم. تغییرات سرعت من برابر با 20 هست. تغییرات زمان من هم برابر با
5 که 20 تقسیم بر 5 می شود 4. واحد شتاب هم متر بر مجذور ثانیه هست. در یک اتوبان مستقیم سرعت اتومبیلی در مدت 10 ثانیه از 16 کیلومتر بر ساعت رسید به 70 کیلومتر بر ساعت. شتاب متوسط اتومبیل رو به دست بیاریم. ابتدا داده های مسئلمون رو یادداشت میکنیم. تغییرات سرعت یعنی سرعت ثانویه منهای سرعت اولیه. پس 70 منهای 16 که میشه 54. چون واحدشون کیلومتر بر ساعت هست پس تغییرات سرعت بر حسب کیلومتر بر ساعت به دست میاد که ما باید تقسیم بر 3/6 بکنیم که میشه 15 متر بر ثانیه. در اینجا تغییرات زمان هم چون در مدت 10 ثانیه بوده پس ما زمان صرف شده رو برابر با 10 ثانیه میگیریم. حالا فرمول رو یادداشت میکنیم. شتاب متوسط مساوی با تغییرات سرعت تقسیم بر مدت زمان صرف شده یا تغییرات زمان. حالا داده هامون رو وارد فرمول میکنیم. تغییرات سرعت رو داریم 15. زمان صرف شده رو هم داریم 10. 15 تقسیم بر 10 میشود 1.5 که واحد شتاب هم متر بر مجذور ثانیه میشه. شکل زیر نمودار تغییرات سرعت با زمان یک متحرک رو نشون میده. الف، در کدام بازه شتاب افزاینده است؟ ب، در کدام بازه شتاب کاهنده است؟ و جیم، در کدام بازه شتاب صفر هست؟ خب در بخش الف زمانی شتاب افزاینده هست که تغییرات سرعت نسبت به زمان حالت افزایشی داشته باشه که در این بخش نمودار همچین اتفاقی میفته. پس در بازه T1 تا T2 شتاب افزاینده است. قسمت ب میگه در کدام بازه شتاب کاهنده هست. زمانی شتاب کاهنده است که تغییرات سرعت کاهش پیدا کنه که در این قسمت نمودار هست. پس در بازه T2 تا T3 شتاب کاهنده است. و در کدام بازه شتاب صفر هست؟ زمانی شتاب صفر هست که سرعتمون ثابت باشه که در بازه 0 تا T1 شتاب ما برابر 0 هست چون سرعت ثابت هست و تغییری نمیکنه. امیدوارم از تدریس لذت برده باشید.